سلام عزیزای دل، امروز قراره با هم یه سالاد خیلی خوشمزه و یونیک درست کنیم. سالاد تاکو، یه ترکیب مکزیکی که دیگه جای همه سالادهای تکراری رو میگیره. برای شروع به یه پیاز کوچیک نیاز داریم که خردش کنیم و تو روغن سرخش کنیم. بعد که پیازا سرخ شد 2 حبه سیری که ریز خورد کردیم و بهش اضافه میکنیم. من از 400 گرم گوشت کمچرب گاو استفاده کردم. 2 قاشق ادویه تاکو که توی دیسکریپشن برات نوشتم. 1 قاشق چای خوری هم نمک. حالا نوبت لوبیا. حدود 200 گرم لوبیا قرمز و 100 گرم هم ذرت پخته شده رو با یه نصف لیوان پوره گوجه اضافه میکنیم و میذاریم نیم ساعت بپزه. حالا باید تاپینگ روش رو با هم آماده کنیم. گوجه رو نه خیلی ریز ولی مکعبی خردش کنید. آووکادو هم همینطور مثل من مکعبی خرد کنید. ما برای سالاد تاکو به کاهو نیاز داریم. کاهویی که خیلی ریز خرد شده و همینطور پیاز نباید زیاد ریز باشه. برای سسش هم از خام ترش و سالسا استفاده کردم و یه دونه لیمو ترش. یه طعم بی‌نظیری بهش میده. راستی اگه منو هنوز سابسکرایب نکردین خوشحال میشم منو حمایت کنید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. یه پیاله تورتیلا رو حسابی خرد کنید که یه طعم یونیکی به این غذاتون میده. حالا تو این ظرفای خوشگل و بی‌نظیر به ترتیب کاهو و گوشت دوباره این مرحله رو تکرار کنید. در آخرم گوجه و آووکادو و همینطور پیازا رو بهش اضافه کنید. بعدش هم بهش تورتیلا رو اضافه کنید، سس رو بریزید و با یه پنیر خوشمزه سروش کنید. نوش جونتون.